رفقا سلام. با نزدیک شدن به فصل گرما یکی از اجزای مهم خودرو که اهمیت دوچندانی پیدا میکنه کولر خودرو است. توی این ویدیو قراره با هم دیگه علائم کم شدن گاز کولر خودرو رو بررسی کنیم. دلایل کم شدن گاز کولر خودرو رو هم خدمتتون ارائه بدم و راهکارهایی برای رفع اون رو بهتون پیشنهاد بدم. از طرفی ترفندهایی که به شما کمک میکنه تا بهترین کارایی از کولر خودرو داشته باشید و کولر خودرو خنک‌تر کار کنه رو خدمتتون آموزش بدم. در پایان هم ضمن این که برای هر خودروی من عرض میکنم چه مقدار گاز کولر نیاز هستش، میخوام نکات بسیار مهمی درباره نگهداری و استفاده درست از کولر رو خدمتتون ارائه بدم. پس تا پایان ویدیو با من همراه باشید. خب رفقا، اولین علامتی که به ما نشون میده مقدار گاز کولر کم هستش بوی ناخوشایند هنگام روشن شدن کولر هستش. اگر گاز کولر کم باشه رطوبت وارد سیستم میشه و ممکنه کپک و قارچ رشد کنه و شما علاوه بر تعویض کامل گاز کولر باید فیلتر کابین رو عوض کنید و اواپوراتور رو هم سرویس کنید. علامتی که به ما نشون میده گاز کولر خودرو کم هستش تفاوت دما در دریچه‌های کولر هستش. اگر یکی از دریچه‌های کولر سردتر از یکی دیگه بوده یعنی مقدار گاز کولر در خودرو کمه. به عنوان مثال دریچه سمت راست اگر در واقع خیلی سرد باشه و همین در واقع دریچه در سمت چپ دریچه کولر باد گرمتری نسبت یا خنکی کمتری نسبت به دریچه سمت راستی داشته باشه، این یعنی یک مقدار گاز کولر کم هستش و نیاز به شارژ گاز کولر داریم. دوستان، سومین علامت پایین بودن گاز کولر در واقع شنیدن صدای سوت در هنگام روشن شدن کولر هستش. البته ممکنه این صدا به دلیل خرابی قطعات کولر هم باشه، اما در اکثر موارد به دلیل فشار پایین گاز کولر هستش. اگه این صدای سوت یکسره باشه دلیل اون خیلی کم بودن گاز کولر هستش. چهارمین نشونه کم بودن گاز کولر بالا اومدن آمپر آب هنگام روشن کردن کولر هستش. ببینید در موتورهای XU7 TU5 و EF7 سویچ 3 مرحله‌ای، ببینید این سویچ 3 مرحله‌ای زمانی که فشار گاز خوب باشه و شما کولر رو روشن میکنید باعث میشه موتور فن‌ها روی دور تند برن. و اگر فشار گاز پایین باشه روی دور تند نمیره و باعث داغ شدن موتور میشه. پس بنابراین کم بودن گاز کولر به طور غیر مستقیم باعث افزایش دمای آب میشه و بالا اومدن آمپر آب میشه. اما نکته‌ای که هست تو موتورهای شرکت سایپا، موتورهای خودروی پراید، تیبا، ساینا، موقع کولر گرفتن اگر آمپر بالا اومد باید ریل فن‌ها، موتور فن و سیمکشی رو بررسی کنید. همچنین تو 206 و 207 به جای سویچ 3 مرحله‌ای سویچ فشار خطی دارن. خب رفقا، یکی از علائم دیگه کم بودن گاز کولر رو خدمتتون عرض کنم. در همه خودروها دو تا کولر خودرو 2 تا لوله آلومینیومی داره، یکی ضخیم‌تر از اون یکی است. هنگامی که کولر روشن میشه لوله ضخیم‌تر باید سرد باشه و اگر گرم بود یعنی این لوله پایینی، این لوله‌ای که پایین قرار داره، و اگر گرم بود یعنی فشار گاز کولر پایین هستش. ببینید لوله‌های آلومینیومی این باریک‌تر که اینجا هستش به نام های پرژر و ضخیم‌تر لاو پرژر. به این لوله ضخیم‌تر لوله ساکشن هم میگن. و اما ششمین نشانه کم بودن گاز کولر وجود حباب در داخل چشمی درایر هستش. ببینید
درایر یک قطعه‌ای از سیستم کولر هستش که در تصویر هم من عکسش رو نشون میدم. این قطعه استوانه‌ای که در داخل اون یک استوانه‌ای هستش و گاز کولر در گردش هستش در این استوانه، مقداری هم روغن در واقع کولر هست وجود داره در این استوانه که در خودروهای شرکت سایپا مثل پرایدهای قدیمی یورو 2 نوع درایری که وجود داره چشمیه، اما خب تو بقیه محصولات جدید درایر چشمی وجود نداره. تو خودروهای 405 هم پارس سمن هم بعضی از درایرها چشمی هستش و بعضی هم دیگه چشمی نیستن. ببین از داخل چشمی که نگاه کنید، اگر حباب‌هایی در اون داخل چشمی دیدید بدونید که گاز کولر مقدار اون کمه. یعنی زمانی که شما کولر رو روشن میکنید نگاه کنید عبور در واقع حباب از روی چشمی درایر میبینید، بدونید که گاز کولر کم هست. دوستان هفتمین علامت کم بودن گاز کولر کلاج کردن مکرر کمپرسور کولر است. کمپرسور کولر نباید یک سره کار کنه و باید بعد از چند دقیقه کار کردن آف کنه. ببینید وقتی شما کولر رو روشن میکنید خب یک صدای تیک از کمپرسور کولر میشنوید، یعنی شروع به کار کمپرسور. یک سر کمپرسور کولر پیستوناش در حال حرکت هستش و کار میکنه و بعد از یک مدت، بعد از چند دقیقه، حالا بسته به خودرو و نوع کمپرسور کولر، باید آف کنه. به عنوان مثال اگه 4 دقیقه درگیر باشه، وقتی دمای موتور بالا بیاد باید در واقع 30 ثانیه آف کنه و به صورت متوالی و با همین فاصله. البته که میگم زمان درگیر بودن و کلاج کردن بستگی به نوع کمپرسور داره و البته اندازه مقدار گاز. اگر کمپرسور به صورت یکسره درگیره و کلاج نکنه یا همون آف نکنه، فشار گاز کولر پایینه. کمپرسور داره تمام تلاشش میکنه تا مقدار دما به اون حدی، دمایی که راننده درخواست کرده، مقدار فنی که گذاشته، مقدار دمایی که تعیین کرده برسه و اگر آف نکنه یعنی فشار گاز کولر پایینه. همچنین اگر به صورت یکسره کلاج کنه، دائما قطع بشه و درگیر بشه، یعنی هی کلاج کنه، هی آف کنه، هی روشن بشه، مثلا هر 5 ثانیه کلاج کنه و بعد درگیر بشه، یعنی فشار گاز کولر بالاست. میدونید در از مواقع فشار گاز کولر بالا هستش و بیش از حد، همین هم آسیب میرسونه به سیستم کولر و کمپرسور کولر. و در نهایت هشتمین علامت کم شدن گاز کولر وجود مه یا بخار روی دریچه های در واقع کولر هستش. گاهی به دلیل اختلاف در سیکل سرمایش این اتفاق میفته و اگر این بخار رو دیدید و همزمان کولر هم خنک نکرد، بدونید که گاز کولر ماشین کم هستش. دوستان علائم کم بودن گاز کولر رو خدمتتون عرض کردم، اما سوال اینجاست چرا گاز کولر کم میشه؟ ببینید گاز کولر اولین دلیلش نشتی اون هستش، یعنی نشتی گاز کولر. نشتی گاز ما از چند طریق نشتی گاز کولر داریم. یک، از طریق این لوله ها و شیلنگ های در واقع و اتصالات مربوط به کولر، شیلنگ ها و اتصالات مربوط به کولر یا خودشون دچار نشتی میشن یا در محل اتصال اونها به همدیگه. ببینید مثلا این آلومینیومی وقتی اینجا قرار داره، خب وقتی به در واقع لوله پلاستیکی وصل میشه ممکن در این محل دچار نشتی بشه یا خودشون دچار ضربه بشه و دچار نشتی گاز کولر باشه، یا در محل اتصال به قطعات مثل کمپرسور کولر یا اواپوراتور یا درایر، اورینگ های اونا آسیب ببینه و باعث نشتی گاز کولر بشه. دومین نشتی گازی که داریم از طریق کمپرسور کولر هستش. خب
در صورت خرابی کمپرسور از نظر اورینگ ها، یعنی از طریق اورینگ ها و کاسه نمدهای داخلی و همچنین محل اتصالات با لوله ها باعث نشتی میشه. پس کمپرسور کولر هم خودش ممکنه دچار نشتی گاز بشه. سومین نشتی گاز کولر که داریم از طریق همون درایر هستش. ببینید درایر، در داخل درایر هم گاز کولر قرار گرفته که ضربه یا خرابی به اون قسمت باعث نشتی گاز میشه. به جز نشتی ما عوامل دیگه هم داریم که باعث کاهش گاز کولر میشه. سایش یا خرابی قطعات داخلی مثل فیلترها یا کندانسور اگر به مرور زمان دچار سایش شدید بشن باعث خرابی و کم شدن گاز کولر میشن. همچنین ضربات و تکانه هایی که به خودرو وارد میشه هم باعث آسیب به قطعات کولر که در جلوی ماشین قرار داره و هم باعث جدا شدن اتصالات سیستم کولر میشه و هم باعث نشتی گاز کولر میشه. چهارمین دلیل کم شدن گاز کولر در واقع داغ شدن بیش از حد سیستم هستش. در صورتی که سیستم کولر به دلیل مشکل در قطعات مثل کندانسور یا فیلترها دچار داغ شدن زیاد بشه، عملکرد سیستم کاهش پیدا میکنه و ممکنه باعث از دست دادن گاز کولر بشه. رفقا علائم کم شدن گاز کولر و دلایل اون رو خدمتتون عرض کردم، اما چه ترفندهایی ما میتونیم استفاده کنیم که کولر ما قدرت بیشتری داشته باشه و خنککاری بیشتری صورت بده؟ اولا اینکه ماشین رو قبل از روشن کردن کولر تهویه کنید. یعنی چی؟ یعنی وقتی سوار ماشین میشید، ماشین داغه، اول شیشه ها رو پایین بکشید و چند دقیقه فقط فن تهویه رو روشن کنید بدون اینکه کولر رو روشن کنید. بعد از خروج هوای داغ کولر رو روشن کنید. این کار باعث میشه اولا فشار کمی روی کولر برای خنک کردن بیاریم، دوما خودرو سریعتر خنک بشه. دومین ترفند در واقع افزایش کارایی کولر، خنکتر کردن خودرو توسط کولر اینه که شما در لحظات اولیه وقتی خودرو روشن میکنید دور موتور رو بالا ببرید. یعنی زمانی که قصد استفاده از کولر رو دارید، بعد از روشن کردن کولر تا 20 ثانیه دور موتور رو بالا نگه دارید، بین 2000 تا 3000 نگه دارید تا کولر در واقع کمپرسور کولر با قدرت بیشتری کار کنه و فشار کمتری به خود کمپرسور وارد بشه، چرا که ما دور موتور رو افزایش دادیم و به طور کلی فشار کمتری روی کمپرسور وارد میشه. سومین در واقع ترفند افزایش خنککاری کولر شستشو و تمیز کردن کندانسور کولر هستش. به دلیل فاصله بین کندانسور و رادیات خودرو و در واقع آشغال زیادی که در اون قسمت جمع میشه، تمیز کردن و شستشوی اون باعث گردش بهتر هوا بر روی کندانسور میشه و در واقع کولر خودرو خنکتر کار میکنه. اما حواستون در این بین باشه که به موتور فنها آب نریزید. خب چهارمین ترفند هم تعویض فیلتر کابین هستش. دوستان فیلتر کابین هوایی که وارد کابین و اتاق میشه رو فیلتر میکنه و اگر کثیف باشه یا به موقع تعویض نشه باعث میشه که هوای خنک با فشار کمتری وارد اتاق بشه و همین عاملیه که شما احساس میکنید کولر خنککاری صورت نمیده. پنجمین ترفند در واقع خنک نگه داشتن کولر خودرو و استفاده بهتر از کولر خودرو اینه که کولر رو همیشه ببینید در حالت هوای داخل بذارید. این قسمت اگه مشخص باشه، ببینید در این هوای داخل، یعنی این کار باعث میشه که کولر خودرو
هوای داخل رو به چرخونه، هوای خنک داخل کابین رو به چرخونه و نه هوای گرم بیرون رو بکشه. پس دقت کنید گذاشتن رو حالت در واقع گردش داخلی هوا باعث میشه کولر خنک‌تر کار کنه. خب دوستان، ششمین ترفند افزایش قدرت کولر و کارایی کولر اتصال بدنه هستش. اتصال بدنی یعنی شما از قطب منفی یک اتصال به بدنه خودرو و یا همچنین یک اتصال به بلوکه موتور یا گیربکس بدید که البته این اتصالی که خودش به صورت فابریک داره معمولا روی گیربکس خودرو این اتصال قرار داره که بقیه سیستم های برقی خودرو منفی خودشون رو سنسورها و عملگرها اکثرا از بدنه میگیرن و بدنه هم به وسیله این سیم به قطب منفی باتری متصل هستش. حالا اتصال بدنه چجوری باعث میشه کولر قدرت بیشتری داشته باشه؟ میخوام اینجوری خدمتتون عرض کنم. اتصال بدنی ضعیف خب میتونه تأثیر مستقیم و منفی روی عملکرد کولر داشته باشه. اولا اینکه کاهش قدرت کمپرسور رو در پی داره. ببین کمپرسور کولر به برق نیاز داره تا کلاج الکترومغناطیسی اون فعال بشه. اگر اتصال بدنه ضعیف باشه برق به طور کامل به کمپرسور نمیرسه و کلاج کمپرسور درست عمل نمیکنه. دومین ایرادی که اتصال بدنه ضعیف برای کولر به وجود میاره عملکرد ضعیف فنها هستش. فن کندانسور و فن رادیاتور اگر در واقع اتصال بدنه ضعیفی داشته باشن کند میچرخن یا اصلا روشن نمیشن که همین باعث میشه که کولر خنک نکنه. سومین ایرادی که ممکنه برای سیستم کولر اتصال بدنه ضعیف یا خراب داشته باشه نوسان در برق رسانی به سیستم کنترل کولر. ببینید اتصال بدنه نامناسب باعث نوسان در برق ECU یا کنترل یونیت کولر میشه و کمپرسور ممکنه مدام خاموش و روشن باشه و قدرت خنککاری کولر به شدت پایین میاد. و اما ترفندهای دیگه مثل دودی کردن شیشه های خودرو، استفاده از آفتابگیر، پارک در سایه در پارکینگ و یا کاور یا چادر نقره‌ای یا سفید روی خودرو و بقیه ترفندها هم باعث در واقع خنک کار کردن کولر و فشار کمتری روی کولر میشه و کولر بهینه‌تر کار میکنه برای ما. آقا وقت اون رسیده که مقدار گاز کولر استاندارد خودروی خودتون رو بشناسید. ببینید اولا که در اکثر خودروها نوع گازی که برای کولر وجود داره در کشور ما گاز R134A هستش. مقدار اونها در خودروها متفاوت هستش که من به ترتیب خدمتتون عرض کنم. در خودروی پراید 450 تا 500 گرم در تمام مدل ها. تیبا، ساینا و کویک هم 450 تا 500 گرم مشابه پراید. پژو 206 و 207 500 تا 550 گرم. البته در 206 تیوتری 50 گرم کمتر از در واقع موتور تیو 5 هستش. پژو پارس با موتور تیو 5 LX و XU7 500 تا 600 گرم. پژو 405 و سمند با موتور XU7 600 گرم. همچنین سمند EF7 هم 600 گرم. دنا و دنا پلاس هم مثل EF7 موتورشون هم EF7 همون 600 گرم. رانا و رانا پلاس 500 تا 550 گرم. L90 پارس تندر به طور کلی تندر 90 550 تا 600 گرم. کیا سراتو 550 تا 650 گرم. MVM 315 450 تا 500 گرم. MVM X22 و X33 500 تا 600 گرم. آریزو 5 550 تا 600. جک S5 700 تا 750. لیفان X60 600 تا 650 گرم. هایما S7 650 تا 750 گرم. بریلیانس H320 و H330 500 تا 550 گرم و چانگان CS35
500 تا 600 گرم. اما نکته اینجاست که شارژ بیش از حد یا کمتر از حد مجاز باعث آسیب کمپرسور و کاهش سرمایش میشه. اگه خودروی دیگه ای دارید که جز این اسامی که گفتم نیست، در کامنت ها به من بگید تا من حتما مقدار گاز اون رو خدمتتون عرض کنم. نکاتی که لازمه بدونید درباره کولر خودرو رو خدمتتون عرض کنم. ببینید در زمان ترافیک یا باید کولر رو خاموش کنیم و تا مدتی فقط فن کار کنه و بعد از گرم شدن باد فن دوباره کولر رو روشن کنیم، یا به مقدار فشار دادن روی پدال گاز باعث بشیم که دور موتور بالا بره و سرعت گردش آب و همچنین گشت آور موتور رو افزایش بدیم که من در واقع روش اول رو توصیه میکنم خدمت. دومین نکته این که تو جاده‌های سربالایی و کوهستانی هم بهتره دکمه کولر AC رو خاموش کنید تا فشار بیش از حدی به موتور وارد نشه، یا هنگامی که نیاز به در واقع سبقت اضطراری داریم باید کولر رو خاموش کنیم تا باز هم فشار بیشتری به سیستم وارد نشه. سومین نکته اینه که یه باور قدیمی هستش که میگن هنگامی که کولر رو میزنید پدال کلاج رو فشار بدید. این اشتباه هستش و این کار هیچ تأثیری روی کولر نداره. چهارمین نکته هم که خدمتتون عرض کنم، زمانی که خودرو رو میخوایم خاموش کنیم حتما کولر رو قبلش خاموش کنیم تا زمانی که استارت میزنیم کولر خاموش باشه و بار اضافی روی باتری و استارت وارد نشه. پنجمین نکته این که حداقل ماهی یک بار کولر رو روشن کنیم، حتی تو زمستون. این کار باعث میشه گاز کولر در سیستم بچرخه و روغن کمپرسور به گردش بیاد و از خشک شدن واشرها و اورینگ‌ها و نشتی جلوگیری بشه. خب رفقا، این ویدیو تقدیم به شما. امیدوارم که هیچ مشکلی در زمینه کولر براتون پیش نیاد و در فصل گرمایی که پیش رو داریم حتما به خوبی از کولرتون استفاده کنید و هیچ مشکلی در این زمینه براتون پیش نیاد. در پایانم ازتون میخوام این ویدیو رو لایک کنید، برای دوستانتون بفرستید و اگه هر سوالی دارید در این زمینه تو قسمت کامنت ها بیان کنید. موفق و مؤید و پیروز باشید.